جنگ تموم شده، اما ما هنوز انگار وسطشیم. نه صدای انفجار هست، نه آژیر، نه سایه موشک. اما یه جای کار هنوز میلنگه. روزها میگذره ولی حالمون خوب نمیشه. دلمون قرص نمیشه. یه بغض هست، یه خستگی مزمن، یه بیحالی که هیچی درستش نمیکنه. واقعیت اینه که جنگ فقط با صلح یا آتش بس تموم نمیشه. زخمایی که توی دل و ذهن ما نشستن با امضای توافقنامه پاک نمیشن. صداها و صحنه‌ها توی حافظه مونده و خیلیامون با اینکه زنده ایم هنوز توی حال و هوای زنده موندنیم، نه زندگی کردن. از خودمون میپرسیم چرا دیگه نمیتونم بخندم؟ چرا آینده برام بی‌معنی شده؟ چرا حوصله هیچی رو ندارم، حتی چیزایی که قبلا دوستشون داشتم؟ جوابش ساده نیست، اما روشنه. ما آسیب دیدیم. نه فقط جسممون، بلکه روانمون، روحمون. به این حالت روانشناسا میگن تروما یا آسیب روانی. وقت برای مدت طولانی در معرض خطر، ترس و بی‌ثباتی بودیم، مغز ما یاد میگیره که همیشه آماده دفاع باشه. اما وقتی جنگ تموم میشه، بدن ما هنوز فکر میکنه خطر وجود داره. آرامش برای ما تبدیل شده به یه چیز ناشناخته. و گاهی حتی حس گناه میکنیم که زنده ایم، که سالم موندیم، وقتی خیلیا نبودن یا نیستن. پس حال بد ما طبیعیه، نشونه ضعف نیست، نشونه انسان بودنه. اما حالا باید چه کار کنیم؟ اولین قدم پذیرفتن واقعیته. این که ما آسیب دیدیم و این حال بد بخشی از فرایند ترمیم. پنهان کردنش، خجالت کشیدن بابتش فقط زخم و عمیق‌تر میکنه. دوم، حرف زدنه. با دوست، با خانواده، با مشاور یا حتی با خودمون توی یه دفترچه. گفتگو یعنی راه دادن به هوا توی اتاق بسته ذهن. همین که بتونی بگی من خستم یعنی یه قدم رفتی جلو. سوم، بازسازی ارتباط با زندگیه. کارای کوچیکی که حس کنترل و معنا رو بهت برمیگردونه. مثلا درست کردن یک وعده غذای ساده، قدم زدن بدون هدف خاص، نوشتن، نقاشی. همین چیزای بظاهر بی اهمیت باعث میشن دوباره حس کنیم داریم میسازیم، نه فقط تحمل میکنیم. چهارم، کمک خواستنه. روان درمانی یه نشونه بلوغه. هیچ کس قرار نیست همه بار رو خودش تنهایی بکشه. گاهی یه جلسه حرف زدن با یه آدم متخصص میتونه راه تنفس رو باز کنه. و پنجم، صبوری با خودمونه. قرار دوباره حالمون خوب بشه، ولی نه یک شبه. همونطور که بازسازی یه شهر زمان میبره، بازسازی دل آدم هم وقت میخواد، ولی غیر ممکن نیست. یادت نره، تو تنها نیستی. ما خیلیم که همین حال رو داریم و با هم میتونیم کم کم بهتر شیم. جنگ تموم شده. حالا نوبت صلح با خودمونه.